سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. البته با توجه به اوضاع فعلی مملکت احتمالاً در خدمت همه شما نیستم. در خدمت یه عده از شما که الان برق دارید هستم. البته شمایی هم که برق دارید احتمالاً الان اگر برید توالت می‌بینید آب ندارید. ولی عصبانی نباشید و هرس نخورید. اونی که آب داره احتمالاً وقتی بخواد بخاری رو روشن کنه می‌بینه که گاز نداره. خدا رو شکر تنها چیزی که تو مملکت ما به عدالت بین همه تقسیم شده همین بدبختی‌ها و جنگ اعصاب هاست. خاموشی هایی هست که وجود داره به جهت دوگانه‌ای که ما داریم، دوگانه قطع برق یا دوگانه سوزاندن مازوت. البته دوگانه اصلی یه چیز دیگه است. دوگانه از یه طرف واسه مردم خودت مازوت سوزی و از طرف دیگه واسه کل جهان گندگوزی. تأکید دولت بر حفظ سلامت مردم هست. اگه فکر آرامش و سلامتی مردمید به جای نسوزوندن مازوت تو نیروگاه یه مدت تو منطقه آتیش نسوزونید. اثرش خیلی بیشتره. شما الان وجود خودتون هر مدل آلاینده و بیماری و پارازیتی واسه سلامت مردم خطرناکتره. با تصویب همه افرادی که در هیئت دولت بودن انتخاب شد که مازوت سوزی متوقف بشه، البته کم بشه. اینو من عرض بکنم. بله، کم بشه. ترجمه حرفش میشه این که تصویب کردیم همچنان بکشیمتون ولی با سرعت کمتر و زجر عذاب بیشتر. قبلا یکم زودتر تو روشنایی میمردید، الان تو تاریکی میمیرید ولی یکم دیرتر. در کنار این موضوع طبیعتاً ما قطع برق رو خواهیم داشت. اشکالی نداره. برق رو قطع کنید، دلار رو گرون کنید، مازوت بسوزونید، اینترنت رو فیلتر کنید. اینا همه هیچ اهمیتی نداره تا وقتی رئیس جمهور محبوبی داریم که بعد فوت خانومش زن نگرفته. دیگه مهم نیست که مملکت به کتفشه. واسه طرفدارای چست مغزش مهم اینه که کتف باز راه میره. رئیس جمهور شخصاً پیگیر حل مشکل ناترازی هستند. خیلی خوبه که رئیس جمهور شخصاً پیگیر یه موضوعی میشه، چون اینجوری شخصاً پیگیری میکنه، شخصاً تر میزنه، شخصاً نتیجه نمیگیره، بعدم مجبور میشه شخصاً بگه غلط کردم. من اصلا نیومده بودم رئیس جمهور بشم. اومده بودی که تنور انتخابات رو داغ کنی که یهو دری به تخته خورد و رئیس جمهور شدی. الان همون همه کسچری که واسه داغ کردن تنور گفته بودی تبدیل شده به اره و تا نزدیکی پروستاتت رفته تو. دستور میدم اینا باید اطاعت کنن. من مأمورم، دستور میدم باید اطاعت کنن. میگه این ادبیات، این نوع گفتگو 3 تا تالی فاسد داره. رئیس جمهور داره حرف میزنه و خودشو تو دوربین داره. خودت که این مسعود شستچی میگی من اصلا اشتباهی بودم. اطرافیانت هم که این آقای دوربینی فیلم بردار میبینن ذوق میکنن. خب چرا اسمتون رو گذاشتید هیئت دولت؟ سیرک مسعود عقاب مگه چشه؟ مثلا میگفتن این گاز ما رو ترکمنستان حاضر نیست با دولت ما قرارداد ببنده. حالا اینا رو زیاد خبری هم نکنید که اگه خبری هم کردید حالا کاری نداره. من فقط امیدوارم عمل قلب باز کردنت یه وقت مثل دهن باز کردنت نباشه که اول یه چیزی میپرونی بیرون، بعد که انداختی بیرون تازه فکر میکنی چی گفتی و چجوری باید درستش کنی. حالا آمریکا اومد و زد، میخواد بیاد پایین. با این مردم میخواد چیکار کنه؟ مگه میتونه بیاد اینجا بمونه؟ اون میتونه بزنه ولی نمیتونه بمونه. حالا آمریکا میتونه بمونه یا نمیتونه بمونه به کنار، ولی تو رو موندگاری خودت خیلی حساب باز نکن. از رئیس جمهور بودن تا شهید جمهور شدن تو اون مملکت یه هلیکوپتر فاصله است. تو اون مجادله دو طرفه‌ای من برگشتم گفتم که مثلا نمیگذارم آیه رئیس جمهور شن، بعدش هم گفتم به اذن خدا. خب خدا اذن نداد، زور میگیری شما. والا آها، خب پس اون انشاللهی که آخر همه سخنرانی‌ها و قول و قرارها و وعده و وعیداتون میگید از حزب اللهی بودنتون نیست، از کار کشته بودنتونه. میخواید اگه زیرش زاییدید بندازید گردن خدا. وعده خانه. دولت خانواده‌های جان باخته حادثه معدن طبس رو خونه‌دار میکنه. اینم یه مدل حمایت دیگه. اول داغدارتون میکنن، بعدش خانه‌دار. البته اونم اگه قبلش به اذن خدا نگفته باشن. بهره بردار معدن متعهد شدن که علاوه بر حکمی که سازمان تامین اجتماعی در واقع پرداخت میکنه ماهانه 5 میلیون تومان به این مبلغ اضافه بشه. با این ماهی 5 میلیون قرار خانه دارشون کنید؟ میخواین شما اصلا دنبال صاحبخونه کردن کسی نباشید. آخرین بار که یه نفر از این وعده ها داد به مردم و گفت خانه نخرید همه را خانه دار میکنیم 46 سال میگذره. اونایی که اون حرفا رو شنیدن الان نصفشون نوه‌دار شدن ولی خانه دار نه.
الان بحث آیفون نمیدونم 15 و 16 مطرح شده که حالا یک سری از آقایون به اصطلاح افرادی من دارم میبینم که حالا مسئولیت هم دارن، میان سینه چاک میکنن که آقا این آیفون 14 و 15 و 16 اینا باید آزاد بشه، اگر شما آزاد نکنی قاچاق میشه، از این حرفای اینجوری. بابا یه 2 دقیقه نفس بکشید توی هوای آزاد. سرتون یا تو خشتک مردم ببینید با تشکیلاتشون چیکار میکنن، یا تو لباس مردم ببینید چی میپوشن، یا تو معده ملت ببینید چی میخورن. الانم که سر رو کردید تو جیبشون ببینید گوشیشون چیه. خب این دقیقاً همون چیزی است که آقای نفیو میخواد. میگه من اینا رو آزاد میکنم که راحت بیاد تو کشورت. چرا؟ چون میخوام ذخایر ارزی چی بشه، از بین بره. الان نگران از بین رفتن منابع ارزی کشور شدی؟ شما تا الان 10 برابر ارزش کل کمپانی اپل چمدون دلار فرستادید سوریه و لبنان و فلسطین. هزینه‌ای که شما خرج محور مقاومت کردین، استیو جابز خرج راه اندازی خط تولید آیفون نکرد. وقتی که این کالاهای تجملی لوکس بیاد در جامعه قرار بگیره، خب این آدما با این کالاها میخوان تو آسانسور جلوی مثلا آینه وایسه، با آیفونش یه سلفی بگیره. اینکه از کل قابلیت‌های اپل، سیستم عاملش، هوش مصنوعی، دستیار صوتی، دوربین قوی و سنسور تشخیص چهره، فقط سلفی گرفتن تو آسانسورشو می‌بینی، نشون میده تو صلاحیت حرف زدن در مورد گوشکوب برقی رو هم نداری، چه برسه به گوشی هوشمند. ماشین مثلا آنچنانی سوار بشه بیاد در خیابانا دور بزنه. این بنده خدا یک پراید مثلا 80 داره که داره باش مسافرکشی میکنه، یکی بنز فلان داره که داره اندرزگو رو بالا پایین میکنه. خب این شکاف طبقاتی وقتی که مردم میبینن این درد ایجاد میکنه. شکاف؟ تو به این میگی شکاف؟ شکاف اونه که رو پیشونیته، اینقدر کوبیدی رو سرت رو مهر معلوم نیست چه بلایی سر خودت آوردی. این وضعیت با 2 تا توییت ترامپ ممکنه تبدیل به از وسط جرخوردگی طبقاتی بشه، نه شکاف طبقاتی. خب مردی که تو مسئول شدی که اون پراید سواره رو یه روز بنز سوارش کنی، حالا بنز هم نه 206، نه اینکه از اون بنز سواره پراید سوار بسازی، از پراید سوار خر سوار. دنبال این هستن که حاکمیت رو از مردم جدا کنن. وقتی که حاکمیت از مردم جدا بشه، او به هدفش رسیده. دیگه جدایی از این بیشتر؟ شعار ملت از خونی که در رگ ماست رسیده به نه اینوری نه اونوری. حالا درسته دارن باهاتون زیر سقف یک کشور زندگی میکنن، ولی خیلی وقت طلاق عاطفی گرفتن. ما به هر حال در برابر یک همچین رژیم سفاکی که نباید اقتصادمون اینقدر باز بگذاریم. به این سوراخ تنگی که فقط محصولات بنجل درجه 3 چینی از توش رد میشه میگی باز؟ این کجاش بازه؟ خواهشاً روزنه‌های اقتصادی رو با روزنه‌های باجناقت مقایسه نکن. این داستان پیجرایی که توی در لبنان اتفاق افتاد، خب این واقعا تهدید نبود براشون؟ چقدر مردم عزیز لبنان رو از بین برد و زخمی کرد و معلول کرد. بله، واقعا اون حادثه خیلی حادثه تلخ و غم انگیزی بود. من مطمئنم اکثر مردم ایران هم بعد از اون اتفاق خیلی حالشون بد شده و ناراحت بودن که چرا شماها یه 200 از این پیجرها رو واسه خودتون نخریده بودین آخه. حالا ما این همه قاچاقی که داریم، اینا نمیتونن در قالب این داستان‌ها یه محموله بفرستن و این بیاد پخش بشه. یه تهدید امنیت ملی در کشور. نیم قرنه دارید میگید عوضش امنیت داریم، بعد الان یهو یخچال و مایکروفر رو مخلوط کنی گوشه آشپزخونه هم تهدید امنیتی شو. والا تا جایی که من میدونم تنها کسایی که از آب گرم کن به عنوان موشک استفاده میکنن خود شماهایید. تو ایتالیا که بالاخره احتمالاً مثلا هم از نظر جغرافیایی، هم از نظر فرهنگی، هم از نظر پوشش، هم از نظر هزار تا چیز دیگه نزدیک‌تره به آمریکا، معلمه گفت آقا هالووین به ما چه ربطی داره؟ ما ایتالیاییم. حالا اگه یه معلم ایرانی هم توی تلویزیون همین حرفو در مورد اعیاد و عزاداری‌ها و مناسبت‌های شما بزنه، حرفشو اعلام میکنید یا خودشو اعدام میکنید؟ بعد تو ایران یه عده این روزا کدو حلوایی رو با 5 برابر قیمت میخرن. حالا بعد یه اون که مردم ماشین $20,000 رو 10 میلیارد خریدن، تو یهو نگران قیمت کدو حلوایی شدی؟ البته منم شخصا معتقدم جشن گرفتن هالووین تو ایران کار خنده‌داریه ها، چون مملکتی که مجری برنامه طنزش همچین موجود ترسناکیه، حالا یه چه بینی آخه؟ ما خودمون جشن 22 بهمن داریم. کدو مهمترین خاصیتش افزایش عقله. واقعا؟ پس حتما روزی 2 وعده‌شو تو برنامه غذایی سلف حوزه علمیه قرار بدین. البته به شرط اینکه ازش استفاده غیر خوراکی نکنه. از بهترین داروها برای پوست، حضرت یونس هم وقتی از دهان ماهی خارج شد بدنش مثل اگزما شده بود، در زیر سایه کدو آرام گرفت و از اون استفاده کرد.
حالا آدم زندگی کردن تو شکم نهنگ رو هم بپذیره، ولی خاصیت درمانی سایه یک کدو دیگه باور نکردنیه. یعنی سایه‌ش هم خاصیت داره. الان سایه کدو با سایه مثلا هندونه چه فرقی میکنه؟ تخم کدو یکی از داروهای ضد پروستاته. ارزشیان عزیز خوب به صحبت‌های استاد گوش کنید. اینجا داره در مورد تخم کدو حرف میزنه ها، نه خود کدو. اگه قصد استفاده به صورت شیاف رو دارید به این نکته خیلی دقت کنید. اکنون در آلمان از تخم کدو قرص و کپسول درست میکنن. میگم من چرا تا حالا ندیدم یه آخوند از خواص مثلا پرتقال بگه؟ چرا اینا فقط به خوراکی‌های اروتیک مثل کدو و بادمجون علاقه نشون میدن؟ نگو به خاطر خواص دارویی تخمشونه. فقط حواستون باشه تخم اینا رو بخورید. یه موقع بر حسب عادت شروع به مالیدنشون نکنید. یکی از اساتید خیلی برکت داره عمرش، یعنی وقتی این مردم او رو میبینن تعجب میکنن چه برکت عجیبی داره، اما من هیچ موقع تعجب نمیکنم. چرا؟ چون من دیدم ایشون چه رفتاری با مادرش داشت. اون عمر طولانی خیلی مربوط به داشتن رفتار خوب با مادرش نیستا، مربوط به لایف استایل آخوندیشه. ماهی قرمز توی تنگم صبح تا شب بیکار بشینه روی منبر از جیب ملت پول مفت بگیره، اندازه یه نهنگ عمر میکنه. بنده رفته بودم خونه ایشون، سوال داشتم. مادر ایشون 7-8 بار وارد اتاقی شد که ما بودیم. حق داشته. خب حق داشته. از قدیم گفتم وقتی 2 تا طلبه با هم یه جا تنها باشن، نفر سومشون شیطانه. مگر اینکه اون 2 تا طلبه باجناق هم باشن. در این حالت شیطان هم از ترس جرئت نمیکنه مزاحمشون بشه. تمام 7-8 بار رو ایشون تمام قد بلند شد و نشست. خب انتظار داشتی چیکار کنه؟ همونجور درازکش بمونه رو تو؟ خب واسه بستن زیپ شلوارش باید بلند شه وایسه دیگه. به صورت علمی اگر بخوام توضیح بدم، هر دختر خانومی که ازدواج میکنه مسئولیت‌های زنانه به دوشش قرار میگیره. حتی اگر خانوم‌ها شاغل هم هستند، آشپزی کردن و امور منزل جزء وظایف خانوم هاست. ببخشید اون وقت توی کدوم کتاب علمی نوشته خانم حتی اگه شاغل باشن وظیفه پخت و پز و بچه داری و به شروع حساب داره؟ آها یادم اومد. کتاب اصول و مبانی کنیزداری 2 انتشارات طالبان راه دانش. از قطب گرفته تا شمالی ترین کشور دنیا، از شرق گرفته تا غرب، همه جای دنیا نقش زنانه و مردانه در رشته ما تعریف شده است و به صورت علمیه. هی میگه علمیه. میدونیم علمیه بابا، ولی حوزه‌ش هم بگو. حوزه علمیه. مردان خرید کردن، مسائل مالی و تعمیرگاه رفتن و تعمیرکار آوردن در منزل و تعمیر وسایل خراب داخل خانه. بریدن سر فرزند دختر با داس، کشتن همسر و چرخاندن سر آن در کوچه، ممنوع خروج کردن همسر، شوهر دادن دختر خردسال. اینا چی؟ اینا هم جزء وظایف آقایونه؟ ما اینجا تعادل به این شکل دقیقاً مثل یک ترازو برقراره. بله تعادل این شکلیه. ولی اونی که شما از روابط زن و مرد تعریف کردین این شکلیه. تعادلتون دچار واریکوسل حاد نوع 3 شده. ما یک نظریه خیلی قوی رو داریم بین آنچه که میدهیم و آنچه که میگیریم، که فکر میکنم این البته باید چیزی فراتر از گرفتن اسپرم و دادن بچه باشه. نه؟ شما الان معتقدین که خانم ها کار کنن خوبه یا نه؟ ما آخرش نفهمیدیم. من معتقد هستم خانم ها نباید وارد بازار کار بشن. من هم معتقد هستم تو نباید گوه زیادی بخوری. ولی نمیدونم چرا توی صدا و سیما رام نمیدن که نظرمو بگم به همه. چون وقتی وارد بازار کار میشن، کارفرما نیرو رو با پول کمتری به کار میگیره، در نتیجه آقایان بیکار میشن. خانوما نرن سر کار که مردا بیکار نشن. خانوما بی‌حجاب نگردن که مردا چشچرون نشن. خانوما آواز نخونن که مردا تحریک نشن. خلاصه خانوما باید کل زندگیشون رو بر اساس شدن و نشدن آقایون برنامه‌ریزی کنن. خانم‌ها باید بشینن تو خونه و به کارهای خاص خودشون بپردازن تا کارفرما مجبور بشه درآمد آقایان رو ببره بالا. بله خانم‌ها کار نکنن تا کارفرما درآمد آقایون رو ببره بالا. چون اگه نبره بالا چجوری پس مخارج 4 تا زن عقدی و 40 تا صیغه بر بیان؟ محدود بشه یا موارد دیگه. از خانواده جدا کنن. خب خانم‌ها رو بفرستن دنبال کلاس درس و مشق. خانم رو فرستن دنبال اون مثل دنبال نخودسیا فرستادن. راست میگه. دیدید نمونهشو دیگه. بابای مریم میرزاخانی دخترشو فرستاد دنبال نخودسیا. تاش چی شد؟ یه مدال فیلز گرفتی. در صورتی که اگه به جای ریاضی میفرستادش دنبال آشپزی و خیاطی و منجق دوزی، الان عاقبت به خیر شده بود. کسی که نمیتونه به من بگه شما درس و علم برات مهم نیست. من هم خودم هم همه بچه‌هام بله فوق دکترا دارم.
خب زیادن آدمایی که تحصیلات دانشگاهی دارن ولی عقل و شعور ندارن، طبیعیه. ولی اینکه اطرافیانت همه تحصیل کرده باشن و تو همچنان بیشعور باقی بمونی، این دیگه خیلی فاجعه است. پس فکر می‌کنید که در واقع تشویق خانم‌ها به اینکه برید دانشگاه درس بخونید، این تشویق هم در واقع به نوعی اهرامی بود برای کاهش جمعیت؟ یعنی فکر شده بود بهش؟ بله کاملا. کاش یکم تو خانواده شما ننه تو رو تشویق میکرد بره دانشگاه، بلکه الان جمعیت احمق‌های تحصیل کرده در ایران یکی دو تا کمتر بود. با هدف فرزندآوری و حفظ سلامت جنین، مرکز نفس از سال گذشته فعالیت خودش رو آغاز کرده. نفس؟ هدف این مرکز اگه تولید مثل و فرزندآوریه، بهتر نبود اسمشو بذارید کمر؟ خانومم زنگ زد گریه میکرد، گفت که رفتم آزمایش جواب مثبت بوده، من فکر کردم مثلا سرطانی چیزی بیماری میگه. نه بابا، خانم تو چرا باید زنگ بزنه بهت بابت سرطان گریه کنه؟ اون لحظه‌ای که با تو ازدواج کرده خود به خود بدخیم‌ترین نوع سرطان گرفته دیگه. گفت که نه آزمایش بچه رو میگم مثبت بوده. میگم که حالا بچه شده، قضیه ولش کن، بذار باشه. آره بذار باشه، نگران هزینه خورد و خوراک و تفریح و تربیت و درس و مدرسه و دکتر آیندهش نباش. دو سه تا بیشتر میمالم خرجشون در میاد. من دوست دارم 7-8 تا بچه داشته باشم، نشده. حالا به هر حال خب خدا رو شکر بعضی از جن‌ها هرچی کمتر به نسل‌های آینده منتقل بشن، جهان جای بهتری میشه واسه زندگی. امروز هم گفتن پوشک مثل که گرون شد، اما اینا مانع نباشه، اونی که وعده دادیم میدیم بهتون. شما نگاه به خودت نکن، اکثرا آدما دنبال شغلای شریفن. متاسفانه همه این امکانو ندارن 24 ساعت شبانه روز توی 24 تا شبکه برنامه کودک گرفته تا مستند جفتگیری پنگوانا رو اجرا کنن که. و ایجاد پایگاه‌های ویژه به سبک دوران کرونا برای مبارزه با سقط جنین در ایران. پایگاه ویژه به سبک دوران کرونا؟ یعنی قراره بازم با در قابلمه و آنتن رادیو و گوشکوب یه مستعان 110 جدید رونمایی کنن، بعد باش بریزن تو داروخانه‌ها قرصای ضد بارداری رو شناسایی کنن؟ اگر قرص سقط در هر مطبی، داروخونه‌ای، داروفروشی، هر جای این قرصا پیدا بشه، مجوز اونجا باطل میشه. اینجوری که بوش میاد تا چند صباح دیگه بعد واسه خریدن کاندوم هم به ساقی محل زنگ بزنیم بگیم یه خاردار بذار تو مشمای مشکی بیار پشت شمشاد تحویل بده. اگر ما 4 تا مطب را، 4 تا داروخونه‌ای که یه همچین اتفاقی توش افتاده را مجوزش رو باطل کنیم، مسئله حل شد. آره دیگه، همون جوری که 4 تا دلال دستگیر کردید مشکل دلار حل شد، 4 تا دست قطع کردید مشکل دزدی حل شد، 4 تا رو اعدام کردید مشکل حجاب حل شد، با بستن 4 تا داروخانه هم 4 قلو واسهتون زایمان میکنن مردم. این عرصه جهاد است، چون اصل اون مقابله با دشمنه. و در این عرصه جهاد فرزندآوری، در میدان جنگی که همان تخت خواب است، هر تلمبه شما مشتی است محکم بر دهان تک فرزندان. مرگ بر وازکتومی، درود بر ویاگرا. بر وازکتومی، درود بر ویاگرا. این را ما به طریق اولا باید یک جهاد بدانیم و در این جهادمان اگر جان دادیم شهید هستیم. یعنی در راه فرزندآوری ممکنه جونتون رو از دست بدین یا مجروح بشین؟ مگه قراره بپرید رو مین تقه بزنین؟ اگر بخواهیم مثل کار فلج اطفال، مثل کار مقابله با ویروس کرونا موفق بشیم، باید قرارگاه تشکیل بدیم. قرارگاه؟ واسه اون جمعیت 200 میلیونی که مد نظر شماست فقط باید خوابگاه و زایشگاه تشکیل بدن، نه قرارگاه. شهید نصرالله یه آدم استثنایی بود و رأفت و مهربانی که در چهرهش بود، خداوند همه چی بهش داده بود. والا یکی پیداشه از پول صبحونه و نهار و شام گرفته تا حقوق رفت آمد خودم و 7 جد آبادمو بده، منم رأفت و مهربانی توی چهرم موج میزنه براش. خداوند همه چی بهش داده بود. خداوند یا جمهوری اسلامی؟ آخرین لطفی که بهش کرد همین شهادتش بود. واقعا من امیدوارم خداوند همین روزا شما رو هم شامل همین الطاف خودش بکنه هرچه زودتر. الهی آمین.
سلام سینا جان. میبینم که هنوز ترک نکردی و همینجور با وقاحت تمام نشستی اینجا. چی ترک کنم؟ ترک باید بکنی. کلینیک ترک گذاشتن برای آدمایی مثل تو. آها من چیکار کنم؟ من به چی معتادم؟ مگه من به چی معتادم؟ به بی‌حجابی دیگه. به بی‌حجابی. کلینیک ترک بی‌حجابی گذاشتن توی تهران و حالا توی شهرهای دیگه هم احتمالاً به زودی فعالیتشون شروع میکنن. و بی‌حجابی الان اعتیاده، یعنی اصلا آدمایی مثل تو خب میگیرن با چادر و مقنعه میبندنشون به تخت. اینجوری اینا بدنشون درد میگیره، میان جلوشون مایو و بیکینی و نمیدونم شورت و اینا رو پاره میکنن، آتیش میزنن، میان میرقصن. اینا خودشونو یه چند هفته اینا تو این شرایط میبندنشون به تخت و همونجا میان آب و غذا بهشون میدن تا یواش یواش یارو احساس بکنه که اصلا چرا از جعبه یخچال استفاده نکنم برای پوشش. راست میگی. و دیگه همینجوری این کلینیک خیلی موفقی خواهد بود. مؤثر و موفق خواهد بود. آره. کی میری ثبت نام؟ همین امروز من حتما با اجازهتون میرم، ولی فکر کنم خیلی سخت باشه برای من که من چون میدونید یه عمر نه دیگه تموم شد. کلینیک الان دیگه وقتشه. ببین اعتیادم هر چی زودتر ترک بکنی راحت‌تر دیگه. الان سنت داره میره بالا دیگه، مثلا دیگه اون موقع دیگه نمیتونی. من دیگه عمر معتادم. فکر نمی‌کنم مثلا تاثیر دو من داشته. حالا اتفاقا آره حالا اصلا تاثیراتش رو من و بقیه و اینا رو ول کن. هفته گذشته یکی همین معتادا عکسش اومده بود بیرون و پیت بنزین و نفت و گازوئیل رو با هم میریختن روی عرازشه، خب و کبریت میزدن. این عکس اومده بود از ترانه عزیز بیرون که رفته بوده بیرون خرید. اینو میخواین چیکار کنن؟ الان اینو چجوری میخواین کلینیک ترک اعتیاد ترکش بدین؟ در زمینه بی‌حجابی شیره‌ایه، این ترک نمیتونه بکنه که. کاری نداره. این قابل ترک کردن نیست. حالا خودشونو تیکه و پاره کرده بودن، این ور اونور توییتا و این ور مینوشتن این عکس هوش مصنوعیه. یعنی مغز که ندارن که این کم هوشی طبیعیشون اصلا کمکشون نمیکنه. میگن الان هوش مصنوعی چه استفاده میتونیم بکنیم؟ میگن این ترانه الان اومده بیرون عکس گرفته توی اد فروشی، بگید این با هوش مصنوعی ساخته شده. به جای اینکه سکوت کنن هیچی نگن اصلا میگذره تموم میشه. اونشو ول کن. اینکه خب تو اینو از زندان آزاد کرده بودین، این بی‌حجاب اومده بود بیرون از در زندان، وثیقه گذاشته بودیم بدون حجاب اومد، بعد چرا فکر کرده بودین این هوش مصنوعیه؟ چرا؟ آخه این چه جوری هوش مصنوعی بود براتون؟ آخه من چیز کردم به اون هوشتون واقعا. نکنید. به هر حال خواستم بگم که برای معتاد زیاد داریم، معتاد هنرمند داریم، هنرمند کار درستی که از نوک قله حرفه‌ای خودش، نوک قله توانایی، اوج، شهرت، شناخته شدن، کار، همه چی از اون نوک اومد پایین کنار مردمش وایساد. به افتخارش آدمایی مثل ترانه از نوک قله بیان کنار مردم وایسن، بازم نوک قله‌ن براشون. 100%. ولی بدون هوش مصنوعی، بدون دخالت دست. هیچی هم نیست که ما فضولی کنیم؟ تو هم داری فضولی؟ من دارم شلوار. چقدر اینجا مال کی اون شلواره؟ تا کردن گذاشتم. از انگیز ان شلواره. آره دو تا. نه من نمیدونم. حالا اصلا ما که زیاد تخصص نداریم، این کار یک متخصص کارشناسه، کار ساده ای نیست که. سام اصغری رو میشناسی؟ آره عزیزم آروم باش، بچه آروم باش، کنترل خودتون رو حفظ کنین بچه‌ها. هیچ مشکل، هیچ چیزی نشده. تارا رفته فضولی. راست میگی؟ رفته فضولی. بله. بالاخره گفت این هفته یا نه؟ بذار خب پخش میکنه الان نشون میدن دیگه. بریم ببینیم فضولی با تارا جان به کجا ختم شده. ای جان. اوکی پرفکت. خودش خیلی قربون شما برم. چی شد؟ پنجونات خیلی سفیدن، من انگار از ماه کنده شدن مدن توی خانه. احساس راجع به عروسی چیه؟ خوبه دوست داری کن؟ نه حق داری. خیلی مؤدبی، همش به من میگی شما، من بهت میگم تو. ببخشید فرق من و شما همینه. من عین این بلیزو دارم. بله. یه عکسشون بهت نشون بدم. من و شوهرم نقش شما رو بازی کردیم برای هالووین چند سال پیش. احساس میکنی شوهرم یه ذره شبیه شده؟ خیلی شبیه منه ایشون. آره. بله. نه؟ بله. خودمون. چی شد؟
اصلا فکر کنم دنیا عوض بشه اگه تو غیر بدی. آره ولی نمیرم. اصلا نمیخوای دنیا رو عوض کنی. چقدر جالب. این لاین چیه؟ خانم تو شما برای چی به این دست میزنی؟ نقش دورسی هم برای من بد نیست. منم پیرزن بعد البته شما هم سن زیاد چند سالتونه؟ من؟ بله. نمیخواد. حالا بیا بریم بعدم راجع به شرح. میخوام بهشون بگم شاید بخوره سنتون. شما سراغ دارید کسی بخوره؟ زن؟ بله. آره سراغ دارم ولی شوهر داره بچه داره. حیف. فوزوری. اینو اگر میخواین کاملش رو ببینید طولانی تره. ما ورژن کوتاهش رو گذاشته بودیم برای برنامه. یه ورژن طولانی تر داره روی یوتیوب خود تارا هست. تارا گرامی میتونید برین تماشا بکنید و حال بکنید. خیلی باحاله. طولانی ترش خیلی جالب تره. بالاخره مودام تو طولانیه بگه اقلا. ما که از این که هیچ دستگیر بالاخره میگه. زنگ میزنه به خودت میگه. همراه ما باشید. آره. شادی خانم رسیدیم به بخش مهمون عزیز امشب. مهمون امشب از مونیخ اومده. خب کار درست، یکی از زنان فیلمساز، نویسنده، کاری خودش بذار بیاد برامون بگه همه رو. نرگس کلهر. تمنا میکنم برامون مدال آوردن. تشویقشون کنین خواهش میکنم. چیه الان بیسکویت؟ این که بیسکویته. چایمون که چای رو بیا. چای رو 12 و 90. شما بهش میگین هانی کیک همچین چیزی، ما بهش میگیم لب کوخن. لب کوخن. من با تمام این جماعت اکتوبرفست که همه حسابی مست بودن از این آبجوی قد خونم. آره سوار شدیم تو هواپیما این شکلی همه با هم اومدیم نشستیم. اینا رو از اونجا برداشتی آوردی؟ این که آبجوشو می آوردی، شیرینیشو آوردی؟ اونا خودمون خوردیم. اینا رو من شنیدم زیاد خوشمزه نیست. برای همین آوردی؟ مثل سنگ. والا ولی قشنگه. هم روشه 12 یورو 90. یادم مال من 12 یورو 80. گرونه رو بده به من. دست در اون خیلی باحاله. اون جمله که روش نوشته که من هیچ وقت نمیتونم بایری بخونم، این در واقع شهردار مونیخ که این دبه رو میزنه که شروع کنه اولین آبجو فستیوال. آره این از اول اینو میگه و بعد دیگه همه مستن. آره دیگه حمله میکنن واسه آبجو. اینم که یعنی پست به سلامتی. به سلامتی. به سلامتی. به سلامتی. به سلامتی. آقا مخلصیم. مرسی از دعوتتون. بیشتر بدایی تو. خیلی خوشحالم. خیلی خوش اومدی. بابا این فیلم آخرتون خیلی همین پشت هم داره جوایز مختلف رو درو میکنه و میگیره. دست شما در نکنه. بخورم؟ بذارید اون پشت. خواهش می‌کنم. امن بمونه. دست گرونتر. چشم. از فیلم بله. چه خیلی آره خوشحالم. خوشحالی؟ خیلی خوشحالم. اسمشو چرا گذاشتی شهید؟ اسمش چرا شهیده؟ دقیقاً مشکل آخه همینجاست. اسمش دقیقاً همون مسئله که کل فیلم در مورد همونه. من اسمم هست نرگس شهید کلهر و در واقع یه بازیگری هست تو فیلم که عین منه، عین آواته منه و اون تصمیم میگیره توی سیستم اداری آلمان بالاخص بایرن اون شهید رو ورداره. Jetzt habe ich alle Dokumente für die Namensänderung. Scheid Kallhor ist Nachname. Ich will das Wort Scheid raushaben. Sie haben meinen Urgroßvater in eine Tasse verwandelt. Bahorak spielt eigentlich mein biografisches Leben wie so Avatar von mir. و این شهید یک عالم داستان هم داره پشتش و توی آلمان انقدر پیچیده است، نه تنها توی ایران پیچیده است آره. و ما اصلا به نتیجه رسیدیم که به جای اینکه من فامیلیمو عوض کنم بذار یه فیلم بسازم در مورد فامیلی. خب این کاری بوده که خودت می‌خواستی بکنی، می‌خواستی شهید رو برداری از فامیلیت یا این توی داستان فیلمه؟ چون داستان فیلم یه جوری هم واقعی هم سورئال هم یعنی
تو 100% نمیتونی مطمئن باشی چه اتفاقایی داره تو فیلم میفته. یه جایی هم صدای خودت میاد که داری کارگردانی میکنی، میگم یه حال و هوای خاصی داره. این در واقع تصمیمی بوده که خودت گرفته بودی به نتیجه نرسیده فیلمش کردی یا کلا تو فیلم اتفاق افتاده؟ نه، تصمیم خودم بوده. منو تو آلمان صدا میکنن فقا شهید، چون شهید خیلی راحت تر از کلهره، یعنی خانم شهید. بعد من شهید نشدم، من هنوز زنده و از بچگیم با این فامیلی مشکل داشتم، چون ما خیلی کم پیش میاد شهید تو فامیلمون باشه. ما همیشه میگفتیم بالاخص بعد توی زمان جنگ همیشه شهید فلانکی، اسم همه خیابونا عوض شد. یه بار عجیب غریبی هم داره این لغت، از اسلام هم نمیاد، از مسیحیت میاد. ما وقتی شروع کردیم که اصلا ببینیم این امکان پذیر هست، انقدر به یک مسائل عجیب و پیچیده رسیدیم که گفتم بذار فیلمش کنیم. فیلمش خیلی مهمتر از اینه که اون 6 تا حروف تو فامیل من باشه یا نه، مسئله چیز دیگه ایه. این در واقع استارت فیلم شد. شروع فیلم از اینجا بود، از یک نتیجه‌ای که نگرفتی و می‌خواستی بگیری. ولی کلش خودش انقدر بار احساسی زیاد بود. از اونم خیلی صحبت کردی. از اون بخشش بگو که برای تو چه معنایی داره این شهید و چرا می‌خوای درش بیاری از اسم؟ من 15 ساله که در آلمان زندگی میکنم. من سال 2009 توی کشور آلمان اعلام پناهندگی کردم. من رفتم توی کمپ و تو اون کمپ بخش بزرگیش ایرانی ها بودن و منم اومدم داخل شدم و فقط گریه کردم. 25 سالم بود. اونا اومدن دورم و کمکم کردن. این 15 سال پیشه. من خیلی زودتر از همه اونا از کمپ اومدم بیرون به خاطر همین فامیلی. چون فامیلی من طوری بود که توی همه رسانه ها اومد و ادارات آلمان میخواستن نشون بدن که چقدر پشت اون موقع مردم ایران هم به خاطر جنبش سبز و چقدر پشتیبانی میکنن زنای ایرانی رو. و پروسه پرونده پناهندگی من 1 ساله تمام شد، بعضی 8 سال موندن. این ایده اولیه این بود که یه چند تا کلمه است ولی خیلی تفاوت ایجاد میکنه تو زندگی هممون و من میخواستم که نشون بدم که واقفم بر این امر. من میخواستم که تو این فیلم نشون بدم که از زاویه دیگه به جریان نگاه میکنم. ای کاش آدمی وطنش را مثل بنفشه ها در جعبه های خاک یک روز می توانست همراه خیشتن ببرد هر کجا که خواست. هیچ کدوممون دستمون نبود کجا به دنیا بیایم، تو چه خانواده‌ای، ولی فکر می‌کنم اون لحظه‌ای که تونستیم حداقل چی میگن خودمون حداقل موضعمون رو مشخص کنیم نسبت به اون بک‌گراندمون، اون خیلی مهمه، خیلی تعیین کننده است. تو میخوای از بک‌گراند ببری؟ نه اصلا، من میخوام بگم که واقفم که از کجا آمدم و میدونم برای چی دارم میجنگم و شهید واقعیتش لغت عجیبیه واسه هممون، حتی بعد از جمهوری اسلامی. شهید کسیه که برای آرمانهاش کشته میشه، ولی من به عنوان یک زن اعتقاد دارم نه قربانیم و نه میخوام کسی رو قربانی کنم. من میخوام این چرخه معیوب رو قطع کنم. اینجاست که ایده کل این فیلم شروع میشه، ولی فیلم کمدی. حالا همینا رو من گفتم فیلم خیلی بانمک. اینو برای مخاطب بگو که در نظر داشته باشن میخوایم بریم فیلمو ببینیم. درسته که داستانش و مسائلی که پشتش مطرح شد یه خورده از اون فضای کمدی که مد نظر کارگردان و نویسندش بوده دوره، ولی هست. بریم ببینین و لذت ببرین و حال بکنید. I had a very special story. The history for you. There once was a man, the great grandfather of Nargis. Nargis, du bist die große Schande der Familie Shahid Kalhori. مزه فیلم بگو. برای من اون صحنه‌ای که اون آقا با اون موهای اینجوری میاد پرده خونی میکنه خیلی بامزه بود. ساله
برای من خیلی مهمه که وقتی که فیلم سازی میکنم یک جوری سرگرم کننده باشه که بینندم جذب شه، حتی از لحاظ بصری. و خیلی سخته آدم داستان 100 سال پیش ایران رو توضیح بده به مخاطب اینجا و خوابش نگیره. و ما مونده بودیم چیکار کنیم که مخاطب اینجا این همه اسم عجیب غریب میشنوه نخوابه، بعد بفهمه که این مشروطه بود و این انقلاب نبود و همه اینا. بعد من باید بگم که از یک نفر تقلب کردم و اونم علی حاتمی. یه فیلم داره حسن کچل. اولش با نقالی شروع میکنه، فقط همین. تو سینما ایران چیز دیگه من پیدا نکردم و گفتم واو، خب ما این پرده‌خوانی رو داریم. پرده‌خوانی برمیگرده به قبل از اسلام و پرده‌خوانی سینمای امروز ماست. همه فریما توی کادر. بعد نوشتم یه نقاش پیدا کردم ایران که کارش اینه. گفت من انجام میدم. داستان‌ها رو از آلمانی به فارسی ترجمه کردیم و اون واسه ما دیزاین کرد. همه رو کشید. ما همینطور اتودا رو میگرفتیم. بعد آخر سر دیتا رو فرستاد، ما پرینت بزرگ گرفتیم، گفتیم خب حالا اینو کی بخونه. سال فارغ التحصیل آکادمی هنره و پرفورمنس میکنه، خوانندگی، پرفورمنس، همه کار. بعد بهش گفتم ساله این لباستون خیلی باحاله، تو میتونی نقالی کنی؟ گفت نکردم تا حالا، بفرست ببینم. بمیرم. ولی پایه‌ای بوده. دو روز ما متن و شعر رو نوشته بودیم، انگلیسی آلمانی، همونجا تمرین می‌کردیم. فیلم بردارم که همینجوری مونده بود، همه گروه آلمانی این داره چیکار میکنه، برم جلو نرم جلو اینا، ولی جواب داد. کارش فوق‌العاده کرد. دمش گرم واقعا. دمش گرم. تشویقش کنید. یه سر بریم به اتاق فرمان، دوباره برمیگردیم در خدمت شما خواهیم بود. همچنان در خدمت نرگس عزیز هستیم. خب نرگس جان، خب اصلا تو برای چی مگه تو ایران کار فیلمسازی نمی‌کردی؟ مگه کارگردانی نخونده بودی؟ برای چی از ایران رفتی و پناهنده شدی آلمان؟ من در ایران مدرسه فیلمسازی بهندیش سینما خوندم زیر نظر استاد بزرگمهر رفیعی. امیدوارم هر جا هستن سالم باشن. من واقعا هر چی که دارم بخش اعظمش از همون دوره مدرسه فیلمسازی. من سینما رو ایران خوندم بعد، ولی خب کاری که میکردم، اول رفتم تبلیغات، پولمو خوردن. بعد یکی بهم گفتش که بیا فیلم برداری عروسی کن و تدوین فیلم عروسی کن. ما باید خرجمون رو خودمون در می آوردیم و زندگی راحت نبود. منم گفتم باشه، رفتم تو کار عروسی، فیلم برداری و تدوین. یه موقعی شد وسط این عروسی من اینا بودم، یکی به من زد بدو بابا تو تلویزیونه. گفتم من تلویزیون نگاه نمی‌کنم. به من چه که بابام تو تلویزیون؟ گفت نه این واسه یکی داره میخواد رئیس جمهور شه، تو تلویزیون داره تبلیغ میکنه. گفتم من وسط عروسی داشتم فیلم برداری می‌کردم. بعد فقط متاسفانه به همون گفتگو ختم نشد و بعد اون آقا هم رئیس جمهور شد و بعد سابکار منم اون آقای محمودی بود. پدر تو مهدی کلهر هم بله مشاورش شد و ما با پدرم زندگی نمی‌کردیم. پدرم اصلا زن و بچه خودشو داشت، ولی خب من دختر مهدی کلهرم، بچه‌ها هم میدونستن. سابکار عروسی من به گوشش رسید، انقدر ترسید. فردا صبحش خیلی محترمانه منو اخراج کرد. فکر کرد من ستون پنجمم. حالا بیا بهش بگو بابا من 8م گره 9م. و خب من مجبور شدم دوباره کارم عوض کنم اینا. من با پولی که در می آوردم همیشه از سن 17 سالگی سینما رو شروع کردم تا به امروز که 40 سالمه. من فیلم کوتاه میسازم، اکسپریمنتال، تجربی، و همون موقع با پول خودم فیلم میساختم. من یه فیلم ساختم به نام دارخیش قبل از جنبش سبز. در واقع من اینو فرستاده بودم فستیوال نورنبرگ قبول میکنه و میگه که تو میتونی نرگس بیای اینجا. یه فستیوال دیگه هم در کنار نورنبرگ توی آلمان فیلم من قبول میکنه. اون بالا فقط زجر کشت میکنه، فقط زجر کشت میکنه، درد میکشی، لذت نمیبری، فقط درد میکشی. من با این پایین حکمی که رو بدنم حک میشه منو تبدیل به این اثر هنری میکنه، با ارزش، زیبا، فوق‌العاده است، مگه نه؟
میزنه، جنبش سبز میشه، ما میریم توی خیابون و همه چیز دیگه شماها میدونین. و منم خودم مثل بقیه دوستان هم سن و سالام فکر میکردم و طرز تفکرم مشخص بود. من میام فستیوال نورنبرگ. شما همون روز اول مثل با بابا مخالف بودی؟ من تقریبا یعنی روز اول که به دنیا اومدم نه. اون روز که نمیتونستی مخالفت کنی. یه خورده سخت بود، ولی خب بعدن که گفتن بابا تو تلویزیونه مخالف بودی دیگه. آره، از وقتی که من دست راست چپم شناختم و رفتم وارد دانشگاه شدم، اصلا کلا فهم همه چیز زیر سوال بردم. و بعد من به حجاب نداشتم، رفتم نورنبرگ، اومد توی اخبارا که دختر مهدی کلهر تو فستیوال حقوق بشر نورنبرگ ملت دارن اونجا میکشن و من باید اعلام موضع میکردم که موضعم چیه. من با یه چمدون اومدم و یک روز قبل از اینکه ویزام تمام بشه در کشور آلمان اعلام پناهندگی کردم. گفتم من مخالف پدرم هستم. فکر میکنم یه مدت بعدش هم رفتم چند تا هم مصاحبه کردم و همونایی گفتم که فکر کنم الان میگم و از اون به بعد من آلمان موندم. من وقتی که آدم اعلام پناهندگی میکنه نمیدونه کی میاد بیرون. یه خانومی اومد با من مصاحبه کرد، اون موقع خیلی تو خبرها بود. گفت نرگس برنامه چیه؟ گفتم من دوست دارم ادامه تحصیل بدم، من تو ایران سینما و گرافیک خوندم، میخوام بازم درس بخونم. گفت ببین برو مونیخ، یه پروفسوری هست که این قبل از انقلاب ایران بوده، فیلمسازه، خانومش با شهید ثالث کار میکرده، عاشق ایرانیاست، بدو. منم غیر قانونی اون موقع اجازه نبود پناهنده از شهرش دور شه. من غیر قانونی سوار قطار شدم رفتم مونیخ. بعد گفتش که 30 روز وقت داری تقاضا بده و بعد اینجوری شد که من رفتم سینما خوندم دوباره، الانم اینجا. توانایی ستودنی دمت گرم، واقعا مسیر خیلی سختی رو اومدی. مطمئنم به خاطر همین پیشینه، با اینکه حتی هیچ وقتم با پدر موافق نبودی، خیلی حمله بهت میشه و این هست یه چیز طبیعیه که توی شبکه‌های اجتماعی، توی توییتر به خصوص، هر کسی رو که موافق یا همراه ما نباشه یا اونا باشه یا یکی دی حمله میشه بهش، مزدوره، وطن فروشه، بی‌شرفه، نمیدونم. ما خودمون الان یکی از وطن فروشه بی‌شرف اینجا نشسته در محضر شما. من اصلا خودم مثلا به عنوان جاسوس، مزدور، وطن فروش، پولشو، برجساز، یعنی هر چیزی که تو تصور بکنی که حتی فوش نیست، اینا به عنوان فوش استفاده میکنن. برجساز بلند، برج که فوش نیست که. ولی خب برمیگم نذار که باعث ناامیدیت بشه یا جلوی پیشرفت تو، جلو رفتن تو بگیره. البته واقعیتش بعد بگم که سینما همونقدر قضاوت میشیم که خودمونم قضاوت میکنیم. 100%. یه بازیگر آلمانی حرف خوب زد، گفت که آدم خوبه مردم بدن. ما خودمون هموناییم. ولی به نظر من خیلی مهمه که آدم حداقل این آگاهی رو داشته باشه. من انکار نمیکنم از کجا اومدم، من قایم نمیکنم، من میدونم از کجا اومدم و من این نقدا رو میشنوم. ولی همینطور که تو میگی در نهایت مهم اینه که آدم بدونه دقیقاً داره واسه چی تو زندگیش میجنگه. یه چیزی که واسم خیلی جالبه دوست دارم بگم، فکر کنم اولین بار من به فارسی میگم، احتمالاً آخرین بار میشه. یه خورده این دید منطق مرد سالارانه رو تغییر بدیم، یه خورده پرسپکتیو رو عوض کنیم، چون بچه‌ها از شکم ما زنا میاد بیرون ولی آخر سر همه چی به اسم مردا رقم میخوره. ببخشید ولی من دوستم یه بار دیگه یه جور دیگه بگم. من افتخار میکنم من دختر زنی هستم که 7 سال تمام رفت دادگاه خانواده،
اون زمان هیچ کس حاضر نبود وکالتش رو قبول کنه. خودش نشست تمام قوانین خانواده رو خوند، پینوشت و اینا نوشت و هم موقع بهش گفتم مگه دیوانه ای؟ اون که زن و بچه خودش داره، بشین سر خونه زندگیت. گفت نه، عزت نفس من به من این اجازه نمیده. 7 سال تمام رفت و بالاخره موفق شد طلاقش رو بگیره. من افتخار میکنم که دختر این مادرم و امیدوارم یک ذره جسارت این زن توی من باشه. هست. ما هم افتخار میکنیم به تو و مادر. ممنون. دمت هم گرم. همراه ما باشید. فکر کنم یه بازی داریم باهاش. تشویق کنیم همچنان فیلم ساز و کارگردان و نویسنده کار درستمونو. این 4 تا عدد رو می‌بینی 1 2 3 4. پشت اینها یک راهنمایی هایی هست برای رسیدن به اون علامت سوال اون گوشه. ما کمکت هم می‌کنیم. اصلا نگران نباش. ما کمکت می‌کنیم. جایزه هم از این بیسکویت‌ها بهت میدیم و میتونی با چایی بخوری بالا. خیلی خوشمزه است. با آبجو میخورن البته. ولی خب جوابش 1 لیتره. آره. خب جواب معمای امروز یک کارگردانه. کارگردان. کدوم کارگردان؟ دیگه سوال عجیب و غریب نپرسی. سوال عجیب و غریب. کدوم کارگردان؟ سریع بگو. میخوام ببینم چقدر کارگردانی خودت. چه ربطی داره؟ بچه‌ها شما میدونی؟ شام چی خوردم؟ شما میدونی؟ اون که اصلا رفت وارد مراحل بعدی شد. ایرانی یا خارجی؟ ولی سوال خوبی پرسید. آره ولی تو نپرسینو. تو جواب بده. شما جواب. الان من چیکار کنم؟ بگو اسم کارگردان بگو. فعلا هیچی باز نشده. همینجوری یه کارگردان بگو. ولی یادی الکی درست گفتی. یهو دیدی درست در اومد از اون. جدی میگی؟ یه کارگردان یه اسم کارگردان بگو. اونی که دوست دارمو بگم. بگو. بهرام بیضایی. خیلی خوب. اولی رو باز کنیم ببینیم بهرام بیضایی هست یا نه. اولی شماره 1. خب این الان توی این الان ربطی داره به ساخته های این کارگردان. ولی نظر تو الان این چیه؟ دندون داشت توش. اوکی. خب اون دایره اگرم میخوای راهنمایی بیشتر میکنیم. دایره هم داره. این یه اسمه، یه اسم فیلمه. الان تو چی تشخیص میدی؟ میخوای دومی رو باز کنیم راحت‌تر شی؟ دایره که داشتیم فیلم دایره داشتیم دندون دندان مار. دندان مار هم فیلم بوده دیگه بابا، مال مسعود کیمیایی نبوده مگه؟ دندان مار هم داره. آره دندان مار اگه اشتباه نکنم مال مسعود کیمیایی کارشناسان و متخصصان چک کنن من اشتباه نکرده باشم. من تاریخ سینما که علاوه بر مزدور و وطن فروش ابله کارگردان نشناسم اضافه شه بهش. من تاریخ سینما شب امتحان خوندم صبح دورو باز کنید بابا، دورو باز کنید. نمیتونه بگه بدبخت. ای وای من. بفرما. این اون که دندونش آدم میفته میره. آفرین. آره این همونه که دندونش اون دندونه که میفته این میره میذاره زیر متکاش. زیر متکا. این چیه؟ واسه من میذاش مثلا 10 تومانی میذاش 20 تومانی میذاش. پری. پری. خب پری که مرجویی بود که. خب داریوش مرجویی دیگه جواب دیگه تشویق کنید. آقا خیلی سریع شد. دیدی؟ یاد داریوش مرجویی عزیزم. گرامی واقعا یادش گرامی. ناجوان مردانه و آقا 3 و 4 هم بدین. 3 و 4 هم باز کنید که ببینه واقعا چقدر ناتوان بود در انتخاب. گاو و اشباح. اون اولی رو اگه تونستی بگی؟ وای خدا. دایره مینا. اون مینای دندون دیگه مینا. دایره مینا. من میمردم من یاد دندون. دایره مینا. پری گاو اشباح. هامون رفته بود دکتره. بعد گفتم نه اونم نیست. باریکلا. ولی تا کجا رفتی؟ واقعا تا هامونشو رفتم. بعد داشتم هامون رفتی؟ بعد گفتم شاید اون صحنه تو که اصلا داشتی دنبال بهرام بیضایی میگشتی چجوری تا هامون رفتی؟ حالا اشکال نداره. ما امشب یه اجرای فوق العاده داریم. همراه ما باش. اجرای بچه‌ها و هنرمندایی که قراره بیان برامون اجرا کنن و ببین بعد بریم بالا اینو با هم بخوریم. دمت گرم. دم شما گرم. ممنون. خب رسیدیم به بخش موزیک. مهمون این هفتهمون مهران عزیزه، مهران رخشنده عزیز با کار جدیدش که فقط هم اینجا اجرا کرده. کار اصلا هنوز بیرون نیومده. اینجا پخش میشه، اجرا میشه، بعد حالا در هفته‌های آینده میتونید به صورت آنلاین ریلیز شد گوش بدید.
اسم کار عشق و جنون. وقتی به هم ظلم میزنی ته دلم خالی میشه، اون دوتا یاقوت چشات دلیل خودخواهی میشه. هرچی برات گل میچینم یه دونه خارم نداره، دنیا با هم کنار میاد کاری به کارم نداره. به هم میزنم این شهر رو برات یه تنه، دوست دارم و این حرفا برا تو کمه. خطر میکنم هرچی شد فدای سرت. به هم میزنم این شهر رو برات یه تنه، دوست دارم و این حرفا برا تو کمه. خطر میکنم هرچی شد فدای سرت. تو خود عشقی، تو نور چشمی، تو دل منو بردی با اون موهای مشکی. تو به هم میزنم این شهر رو برات یه تنه، دوست دارم و این حرفا برا تو کمه. خطر میکنم هرچی شد فدای سرت. به هم میزنم این شهر رو برات یه تنه، دوست دارم و این حرفا برا تو کمه. خطر میکنم هرچی شد فدای سرت. منم اینجوری تشویق کنیم بچه که رفیقتون رو تشویق میکنین. دمتون گرم. به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدوارم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر به صورت آنلاین میخواین تماشا بکنید، یوتیوب MBC برنامه رو به صورت کامل میذاره. فیسبوک، تلگرام، اینستاگرام و اکس یا همون توییتر سابق هم کلیپ‌های کوتاهشو میذارن. پست برنامه امشب توی پیج بنده و پیج شادی خانم رو شما میتونید نظرتون رو بنویسید. مهمونی رو هم دوست دارید ما نمیشناسیم، نمیدونیم کیه، میخوایم بشناسیمش، از طریق شما رو اون زیر اسمش رو بنویسین که ما بریم ببینیم کیه. آره واقعا. دمتون گرم. شبتون بخیر.